در آغاز پلیلیست فیزیولوژی میخوام راجع به مایعات براتون صحبت کنم. هفتاد درصد بدن یک فرد عادی رو مایعات بدنش تشکیل میدن. البته این میزان برای آقایون، خانوم‌ها نسبت چاقی و لاغری و سن متفاوت. این مایعات، این آبی که ما می‌نوشیم کجای بدن ما میره؟ یه مقداریش داخل سلوله، یه مقداری خارج سلول. اما چه مقدار؟ اگه کل مایعات بدن یک فرد عادی رو 42 لیتر در نظر بگیریم با توجه به وزن 70 کیلوییش، چون فرد عادی همیشه تو مطالعات 70 کیلویی در نظر میگیرن. 42 لیتر در نظر بگیریم، این 42 لیتر تقریباً 28 لیترش داخل سلول هاست، چون ما 100 تریلیون سلول داخل بدنمون هست حدودی. و این میزان خب مقدار زیادی آب رو داخل خودش نگه داشته. بقیه این عدد 28 لیتر خارج سلول هستش که تقریبا میشه 14 لیتر. از این 14 لیتر 3 لیترش داخل خونه و داخل خونه ما به نام پلاسما، مایعی که 90 و خورده درصدش آب هستش و بقیه‌اش هم الکترولیت ها و پروتئین های مختلف هستن تشکیل میدن. و این مایع داخل خون برای ما کارکردهای زیادی داره و این آب اگر داخل بدن ما، داخل خون ما به حرکت در نیاد میتونه باعث مشکلات زیادی بشه. مثلا زنده بودن ما به این مایع وابسته است، برای همین بهش میگیم مایع حیات، چون داخلش الکترولیت های مختلف هست، انتقال راحتی میده خون ما رو، همینطور کارکردهای سلولی رو هم این راحت تر میکنه برای بدن ما. اما مقدارش برای یک فرد عادی میتونه تغییر کنه با توجه به اینکه تو شرایط گرما، تو شرایط تعریق یا فعالیت ورزشی سازگار شده این فرد و حتی اگر که مقدار عضله بدنش بیشتر باشه، مقدار آب بیشتری هم بدنش نگه می‌داره، چون تقریبا 60 تا 70 درصد عضله رو هم آب تشکیل میده. اما اگه یک فرد عادی چاق باشه و از حالت عادی بودن در بیاد، هر بافت چربی بدنش حدوداً 10 درصدش رو آب تشکیل میده و 90 درصدش بافت چربی و چیزهای دیگه است. یه مقدار پروتئین و قند و اینها هم هست. پس همونطور که میبینید آب نسبت به وزن شما، نسبت به شرایط فیزیکی شما، مقدارش تو بدن شما متفاوته. برای یک فرد عادی 3 لیتر پلاسما رو در نظر میگیرن به طور متوسط. این 3 لیتر میتونه بیشتر بشه تا 5 لیتر هم برسه برای فردی که فعالیت ورزشی استقامتی داشته در دراز مدت و در هوای گرم و ورزشکار حرفه‌ای هم میتونه باشه. اما برای یک فرد عادی هم این اتفاق میفته اگه فعالیت ورزشی انجام بده و خیلی زود همین سازگاری اتفاق میفته و آب داخل خونش زیاد میشه. در واقع گرانروی خونش کاهش پیدا میکنه یا همون ویسکوزیته که راجبش توی سیالات صحبت میشه و خون میتونه راحت تر به اندام مختلف برسه، اندام فعال، عضلات فعال برسه و اکسیژن بهتری رو انتقال بده، دفع بهتری هم داشته باشه بدنشون. در مایعات بدن ما همونطور که گفتم توی پلاسما، آب میان بافتی و حتی داخل سلولی که دو بخش جدا هستن الکترولیت یافت میشه. الکترولیت خیلی واسه ما مهمه. یونهای بدن ما هستن، کارکرد مغز ما، اعصاب ما، عضلات ما، حتی زندگی ما رو اینها بیمه میکنن. اگر که مقدارشون کم و زیاد بشه میتونه برای بدن ما مشکل ساز بشه. اما اینا چیان؟ یه مقداریشون نمکی هستش که ما مصرف میکنیم، یون سدیم، یون کلور، یون پتاسیم، کلسیم، اینها همه جزء این یونها هستن و کم و زیاد شدنشون حتی میتونه باعث بشه که ما اون حالت بهوش بودنمون رو از دست بدیم و بیهوش بشیم، حتی ورم مغزی و مرگ رو برای ما داشته باشه. اما چطوری اینا میتونن با آب مداخله داشته باشن؟ خیلی راحت توی آب ترکیب میشن چون بار دارن. سدیم با توجه به بار مثبتی که داره میتونه توی آب ترکیب بشه و الکترولیت خیلی مهمیه واسه ما. توی اعصاب گفتم کارکرد زیادی داره. اما آزادانه نمیتونه از غشای سلول رفت و آمد کنه. یعنی داخل سلول میزان سدیم و کلسیم به اصطلاح کمتر از خارج سلوله و همینطور برعکس برای پتاسیم. مثلا پتاسیم داخل سلول مقدار بیشتری داره تا خارج سلول و با جابجا شدن اینها حتی قلب ما میتونه تپش داشته باشه، حتی چشمهای ما میتونه ببینه و اون بخشی از مغز که بینایی رو میتونه در واقع تفسیر کنه، اون قشر اکسیپیتال ما که میتونه بینایی رو تفسیر کنه پشت سر ما، پس سر ما، این میتونه درست کار نکنه یا حتی
کارکردش متفاوت باشه و تغییر کنه با توجه به میزان کلسیم و سدیم و پتاسیم. مایعات بدن ما همونطور که گفتم با توجه به اینکه آب رو ما دریافت میکنیم، مینوشیم، از تغذیه‌مون وارد بدن ما میشه. این غذایی که میخوریم داخلش آب هست. به عنوان مثال سیب 80 تا 90 درصدش رو آب تشکیل میده، یه سیب ساده که ما میخوریم، یا میزان لیوانی که ما آب مینوشیم یا حتی چایی که مینوشیم، مایعات رو وارد بدنمون میکنیم. این مایعات اونطور که تخمین زده شده به طور متوسط تو منابع 2300 میلی لیتر در روز ورودی داشته بدن ما، که البته ورودی ها 2100 لیترش از طریق خوراکیه و حدوداً 200 تا 300 میلی لیترش داخل متابولیسم سلولی تولید میشه، از متابولیسم و اکسیداسیون قندها در بدن ما تولید میشه. اما یه مقدار آبم بدن ما از دست میده که ما اصلا متوجهش نمیشیم. مثلا از راه تنفس، از راه منافذ پوستی این اتفاق میفته، بجز تعریق ما که اینها هم جمعش تقریبا همون 2300 میلی لیتر در روزه. از طریق ادرار، از طریق مدفوع. البته با توجه به نوشیدن آب ما، با توجه به شرایط فصلی و هوایی دور و بر ما، این میزان تغییر میکنه. مثلا 100 میلی لیتر عرق در روز میتونه به 2 لیتر در ساعت برسه اگه فردی فعالیت انجام بده. اگه که بخواد در واقع تو هوای گرم هم باشه و فعالیت هم انجام بده، خب این میزان میتونه در عرض 2 ساعت به 5 لیتر هم برسه و این عدد خیلی زیادیه. پس با توجه به اینها باید از مربیان عزیزمون بخوام که میزان نوشیدن آب رو برای افرادی که باشون تمرین میکنن، باشون کلاس دارن، رعایت کنن. در حین تمرین هر یک ربع تقریبا 50 تا 100 سی سی آب توصیه میشه که نوشیده بشه با توجه به شرایط هوایی و شرایط فعالیتی اون فرد. اما این میزان میتونه تغییر کنه. همونطور که گفتم فعالیت ورزشی میتونه سازگاری تو بدن شما به وجود بیاره و بدن شما رفتارش رو با مایعاتش بهتر کنه. در واقع میتونه اون میزان آب دریافتی رو بیشتر کنه، حتی آب دفعی رو هم تغییر بده. یعنی اون میزان ادراری که شما میکنید در حین فعالیت ورزشی کم میشه، به این دلیل که یک هورمونی به نام آنتی دیورتیک هورمون یا هورمون ضد ادرار یا وازوپرسین نام دیگه‌اش هست، از غده هیپوفیز پسین سر، پشت هیپوفیز یا خلفی ترشح میشه که این غده برای ما کارکردهای زیادی داره. اما این هورمون ضد ادرار رو در حین فعالیت ورزشی در واقع ترشح میکنه یا موقعی که میزان الکترولیت های خون خیلی بره بالا و بدن دچار کم آبی بشه، در واقع این سیستم ادراری رو از طریق کلیه ها بلاک. پس از اون که در مورد ادرار صحبت کردم باهاتون، میخوام راجع به تشنگی و نوشیدن آب صحبت کنم. نوشیدن آب و تشنگی فرآیندی است که از مغز شروع میشه. مغز سنسورهاش یا حسگرهاش میزان الکترولیت خون رو میسنجن. اگه میزان الکترولیت یا ترکیب اینها در مایع داخل خون در واقع یا مایع نخایی مقدارش زیاد بشه، یعنی اینکه بدن دچار کم آبی شده، یا به اصطلاح اسمولاریتی اینها بخواد بالا بره، این سلول ها این رو حس میکنن. سلول های سابفورنیکال و لمینا ترمینالیس در ناحیه هیپوتالاموس زیر بطن سوم مغز اینها رو حس میکنن و رفتار درخواست آب رو توی بدن به وجود میارن و اون فرد رو یا اون موجود زنده رو دچار احساس تشنگی میکنن. حالا از خارش گلو میتونه شروع شه، از خشک شدن دهان میتونه شروع شه. این ادامه پیدا میکنه تا اون فرد به خاطر تشنگیش دنبال مایعات بگرده. اما مطالعات نشون دادن روی موش‌ها که مقدار مایعاتی که اون حالا موجود زنده با توجه به تشنگیش مینوشه، فعالیت اینها رو با هر قلوب کاهش میده. یعنی هر قلوبی که آب مینوشن، این مقدار فعالیت این سنسورهای تشنگی میتونه پله پله کم بشه. اما این اتفاق با نوشیدن موادی مثل محلول آب و نمک اتفاق نمیفته، همون محلول سالین توی آزمایشگاه اتفاق نیفتاده و هنوز مشخص نیست مکانیزم تحت این شرایط چیه. از طرف دیگه دیده شده که نوشیدن آب خودش میتونه سیستم پاداش دوپامینی مغز رو فعال کنه و به آدم حس خوبی بده. خصوصا هرچی تشنه تر باشید، نوشیدن آب لذت بخش تر میشه براتون. حتی نوشیدنی های دیگه هم این پاداش دوپامینی رو به وجود میارن، خصوصا نوشیدنی های شیرین، اما احساس تشنگی رو کاهش نمیدن و شما وقتی که نوشیدنی شیرین تو تشنگی میخورید، باز همچنان بعد از چند دقیقه احساس تشنگیتون از بین نرفت و دوباره احساس تشنگی دارید. پس بهترین نوشیدنی برای ما نوشیدن آبه. در شرایطی که خیلی تشنه هستید، بدن شما به آب خیلی واکنش خوبی نشون میده، با اینکه 10 تا 15 دقیقه طول میکشه اثر این توی
مقدار اون اسمولاریتی خونتون یا میزان الکترولیت های داخل خون و پلاسما خودش رو نشون بده. اما این میزان خب قبل از اینکه این 10-15 دقیقه اتفاق بیفته مغز شما میفهمه که شما آب نوشیدید. با توجه به پایین رفتن از حلق، مایعات از حلق انسان یا حالا مجری زنده، مغز این پاسخ‌ها رو میگیره و متوجه میشه که شما نوشیدنی مصرف کرده. اما که چطور میفهمه آب یا چیز دیگه هنوز مشخص نیست. حالا اومدن توی موش‌ها یه مقدار آب رو به شکم اینها تزریق کردن در شرایط تشنگی و دیدن اون پاسخ دوپامینی اتفاق نمیفته. اون فقط در شرایطی که آب از طریق دهان جذب بدن بشه، نه که شما با سرم حالا آب وارد بدن توی خونتون بکنید، این اتفاق نمیفته و این خیلی چیز جالبیه. اما آب برای ما چه فایده‌ای داره و چه خصوصیاتی داره؟ اول از همه باید بگم که مطالعات نشون دادن که آب میتونه باعث بالا رفتن متابولیسم بدن ما بشه. بالا رفتن متابولیسم یعنی کالری سوزی بیشتر و به اصطلاح لاغری. اما این مقدار اونقدر زیاد نیستش که بخواد خیلی تغییر چشمگیری داشته باشه. اما خوبه و از هیچی خیلی بهتره. این از همون بخشای اصلاح سبک زندگی که راجبش صحبت کردیم اینجا خودش رو نشون میده. مثلا دیده شده که اضافه شدن نوشیدن آب توی افراد چاق میتونه باعث بالا رفتن متابولیسم بشه. چرا؟ چون دمای مرکزی بدن رو کاهش میده نوشیدن آب و این کاهش دمای مرکزی بدن باعث میشه بدن برای رسوندن خودش به دمای معتدل خودش یا اون دمای تعادلی خودش و ثابت نگه داشتن رو به تکاپو بیفته و تا 30% میزان متابولیسم رو در برخی کیس‌ها نشون داده شده که بالا میبره. اما توی یک مطالعه دیگه روی زنان جوان زیر 30 سال اومدن بررسی کردن قبل از هر وعده غذایی 2 تا 3 فنجون آب مصرف شده و این سیگنال گرسنگی رو کاهش داده توی این افراد یا به اصطلاح اشتها رو به زبون عامیانه کاهش داده به مغز و مغز هم این درخواست غذا رو برای اینها کم کرده. بدون تغییر رژیم غذاییشون خودشون کالری کمتری وارد بدن کردن و در دراز مدت تغییرات چشمگیری دیده شده. اما همونطور که گفتم این مقدار زیاد نیست، در دراز مدت اتفاق میفته. نوشیدن آب به سلامتی کلیتون هم میتونه کمک کنه، بهتر کنه فیلتراسیون گلومرولیو و در کنار اون میتونه باعث بشه حتی جلوگیری از سنگ کلیه برای افرادی که کلیه سنگساز دارن به وجود بیاد. در کنار اینها در شرایط هوای گرم همونطور که گفتم و فعالیت ورزشی هم نوشیدن آب خیلی مهمه. اما رفتار بدن در عرض حتی یک هفته هم دیده شده با آب میتونه بهتر بشه در فعالیت ورزشی در هوای گرم، حتی هوای معتدلی که فرد طریق زیادی داره، یعنی فعالیت ورزشی سنگین داره انجام میده. این اتفاق افتاده و میزان پلاسما از 45 میلی لیتر به ازای هر کیلوگرم تقریباً به 58 میلی لیتر به ازای هر کیلوگرم رسیده و تقریباً 20 تا 30% بهتر شدن میزان پلاسما رو ما داریم که این یعنی بدن کمتر به آب بیرونی نیاز داره و میتونه خودش رو بهتر این متابولیسم آب رو حفظ کنه. حتی توی تعریق و اینها هم تغییراتی وجود داره. پس همونطور که میبینید نوشیدن آب برای ما خیلی میتونه مفید باشه و در کنار اینها همه این مواردی که گفتم به کنار، کارکرد مغز ما رو هم میتونه تحت تاثیر قرار بده. میتونه کارکرد شناختی یا کاگنیتیو ما رو تحت تاثیر قرار بده، بهتر کنه و دیده شده که تشنگی و تشنگی‌های شدید میتونه باعث تغییرات در یادآوری خاطرات، در محاسبات خیلی ساده در مغز بشه و این خب فعالیت شناختی رو میتونه تغییر بده. میزان نوشیدن آب در مجله‌های بسیار معتبر علمی دنیا مثل امریکن هارت اسوسییشن یا انجمن قلب آمریکا تقریبا برای خانوم ها 2700 سی سی در روز و برای آقایون هم 3500 تا 3700 سی سی در روز هستش که این مقدار بهتره که حفظ بشه. اما یه مقدار حالا از این کم و بیشتر هم مشکلی ایجاد نمیکنه. اما این برای حتی افرادی که بیماری های قلبی عروقی، فشار خون دارن هم میتونه خیلی مفید باشه. و همونطور که گفتم ژورنالی که پشت این امریکن هارت اسوسییشن ژورنال بسیار معتبریه، مخصوصا در مورد بیماری های قلبی و ریکامندیشن ها و توصیه هایی که به افراد مختلف حتی افراد عادی میکنه. پس همونطور که میبینید با آب بهتره که هممون دوست باشیم و تو این تغییرات سبک زندگیمون از آب استفاده خیلی خیلی بهتری بکنیم و بیشتر در واقع. سپاسگزارم.